اسپوکن تیوتوریال در باونسینگ بال انیمیشن با استفاده از سینفیگ خوش آمدید. در این برنامه با رابط‌ها در سینفیگ آشنا می‌شویم. ما همچنین یاد خواهیم گرفت که شکل‌های اصلی را بکشیم و آنها را رنگ کنیم. اضافه کردن کی فریمز و وی پوینتس، انجام دادن بال انیمیشن با اسکواش افکت، ارائه دادن خروجی در فرمت جیف. برای ضبط این برنامه من از سیستم عامل اوبونتو لینکس 14.04 و سینفیگ نسخه 1.0.2 استفاده می کنم. به دش هوم بروید و سینفیگ را تایپ کنید. شما می توانید سینفیگ را با کلیک کردن لوگو باز کنید. این اینترفیس از سینفیگ می باشد. منیو بار در بالا قرار گرفته است. تول بار استاندارد در زیر منیو بار قرار دارد. در اینجا برخی از گزینه‌های شورتکت و هندلز را پیدا خواهیم کرد. این توسط رولرز افقی و عمودی دنبال می شود. تول باکس در سمت چپ رابط قرار دارد. درست در زیر تول باکس توجه کنید دو جعبه وجود دارد. جعبه بالا به رنگ مشکی است و تول تیپ می گوید که این رنگ آوتلاین است. جعبه پایین به رنگ سفید است و تول تیپ میگوید که این فیل کالر است. در مرکز کنواس است. اینجا جایی است که انیمیشن خود را انجام می دهیم. زیر کنواس انیمیشن پنل است. در اینجا می توانیم دکمه های مربوط به انیمیشن را مشاهده کنیم. در پایین سمت چپ رابط پارامترز پنل قرار دارد. هنگامی که یک شی را روی کنواس ایجاد می کنیم، پارامترها قابل مشاهده خواهند بود. در کنار این کی فریمز پنل قرار دارد. در اینجا کی فریمز را اضافه خواهیم کرد. در سمت راست این پنل می توانیم تایم ترک پنل را پیدا کنیم. در اینجا ما می توانیم وی پوینتس و علائم کی فریم از انیمیشن را ببینیم. هنگامی که انیمیشن را بر روی کنواس ایجاد می کنیم، وی پوینتس قابل مشاهده می باشد. لیرز پنل در پایین سمت راست رابط قرار دارد. در بالای لیرز پنل ما می توانیم تول آپشنز پنل را ببینیم. در بالای این پنل می توانیم کنواس براوزر، پلت ادیتور، نویگیتور و اینفو پنل را پیدا کنید. همانطور که پیش می رویم به استفاده از اینها عادت می کنیم. با اولین انیمیشن خود شروع می کنیم. ابتدا یک زمینه ایجاد خواهیم کرد. به تول باکس بروید، رکتانگل تول را کلیک کنید. به تغییرات در تول آپشنز پنل توجه کنید. زیر لیر تایپ آیکون های زیادی می بینیم. آیکون Create a Region Layer را انتخاب کنید. برای این نسخه نمایشی تنظیمات دیگر را همانطور که هست بگذارید. یک مستطیل که 3/4 کنواس را پوشانده است را بکشید. توجه داشته باشید که رنگ پیش‌فرض پر کردن رنگ سفید است و این بدان معنی است که اگر خارج از کنواس بکشید پیدا کردن شی دشوار خواهد بود. می‌بینید که یک لیر در لیرز پنل ایجاد شده است. سینفیگ به طور پیش‌فرض به آن اسم می‌دهد. در اینجا می‌گوید Rectangle 060 Region. دادن نام‌های معنیدار به لیرز همیشه یک تمرین خوب است. این به ما کمک می‌کند تا یک شی خاص بین لیست بلند لیرز را پیدا کنیم. وقتی انیمیشن های پیچیده ای ایجاد می کنیم، این موضوع را بیشتر درک می کنید. به رابط سینفیگ برگردید. این نام لیر پیشفرض را به اسکای تغییر می دهم. بر روی نام کلیک کنید، اسکای را تایپ کنید و انتر را بزنید. نام لیر اکنون اسکای است. توجه داشته باشید که نشانگر بسیار حساس است. از این رو از کلیک تصادفی برای جلوگیری از تکرار عملکرد قبلی خودداری کنید. پارامترهای مستطیل در پارامترز پنل ایجاد می شوند. کالر پارامتر را پیدا کرده و روی ستون ولیو دوبار کلیک کنید. بلافاصله کادر محاوره‌ای ظاهر می شود. با کشیدن RGB اسپرولرز رنگ را به رنگ آبی تغییر دهید. اکنون این کادر محاوره‌ای را ببندید. ترانسفورم تول را کلیک کنید. سپس در خارج از کنواس کلیک کنید تا اسکای لیر را انتخاب کنید. حالا دوباره رکتانگل تول را انتخاب کنید. مستطیل دیگری را در قسمت زیرین کنواس ایجاد کنید. همانطور که در ابتدا نشان داده شد، نام لایه را بک‌گراند و رنگ را به سبز تغییر دهید. برای عدم انتخاب لیر، ترانسفورم تول را انتخاب کرده و در خارج از کنواس کلیک کنید. سپس یک توپ می‌کشید. در تول باکس روی سرکل تول کلیک کنید. در زیر لیر تایپ باید Create a Region Layer انتخاب شود.
روی قسمت بالای کنوس کلیک کنید و یک دایره بکشید. در لیرز پنل همانطور که در ابتدا نشان داده شد، نام لایه را به بال تغییر دهید. رنگ را قرمز کنید. اکنون انیمیت کردن توپ را شروع می کنیم. ترانسفورم تول را انتخاب کنید. در انیمیشن پنل روی آیکون Turn on Animate Editing Mode کلیک کنید. حاشیه مستطیل قرمز که روی صفحه ظاهر می شود نشان می دهد که ما در انیمیشن مود قرار داریم. 9 را در کادر Current Frame وارد کنید. انتر را فشار دهید. Keyframes پنل را کلیک کنید. بر روی آیکون Green Plus Sign کلیک کنید تا یک کی فریم جدید اضافه شود. توپ را روی کنوس انتخاب کنید. به نقطه سبز در مرکز توپ توجه کنید. این نقطه سبز را بکشید تا توپ به پایین کنوس منتقل شود. توپ را کمی بالاتر از زمین حرکت دهید. برای حرکت در یک مسیر مستقیم در حین کشیدن از Shift کی استفاده کنید. Waypoints در Time Track پنل ایجاد می شوند. به قاب 11 می رویم. یک بار دیگر همانطور که در ابتدا نشان داده شد، یک کی فریم جدید اضافه کنید. توپ را کمی به سمت پایین حرکت دهید به صورتی که توپ زمین را لمس کند. به نقاط نارنجی و زرد در اطراف توپ توجه کنید. به آنها هندلز گفته می شود. همانطور که نشان داده شد، توپ را با استفاده از نقاط نارنجی در هندلز ریسایز کنید تا جلوه اسکواش بدهید. تایم کارسر را به قاب 13 ببرید. قاب 9 را در کی فریمز پنل انتخاب کنید. آیکون دوپلیکیت را در پایین کلیک کنید. تایم کارسر را به قاب 24 حرکت دهید. قاب 0 را در کی فریمز پنل انتخاب کنید. دوباره آیکون دوپلیکیت در پایین را کلیک کنید. به قاب 0 بروید. برای عدم انتخاب توپ روی کنوس کلیک کنید. برای دیدن انیمیشن ایجاد شده روی دکمه پلی کلیک کنید. حالا دکمه پاز را کلیک کنید. در آخر این فایل را ذخیره می کنیم. به فایل بروید و روی سیو کلیک کنید. من در دسکتاپ ذخیره می کنم. سنفگ نام پرونده پیشفرض را می دهد. من این نام را به Bouncing Ball تغییر می دهم. سنفگ فایل اکستنشنز های موجود عبارتند از .sifz، .sif، .sfg. من فرمت .sifz را انتخاب می کنم. سیو را کلیک کنید. حالا انیمیشن را ارائه می دهیم. به فایل بروید و رندر را کلیک کنید. کادر محاوره‌ای رندر سیتینگز باز می شود. نام دلخواه خود را مطابق اولویت خود با پسوند .gif بدهید. برای انتخاب جای ذخیره دکمه چوز را کلیک کنید. من دسکتاپ را انتخاب می کنم و اوکی را کلیک می کنم. روی منوی کشویی تارگت کلیک کرده و ماجیک پلاس پلاس را انتخاب کنید. با کلیک روی علامت به علاوه کوالیتی را به حد اکثر 9 افزایش دهید. این مقدار نباید زیر 3 باشد. تنظیمات ایمیج را همانطور که هست بگذارید. تب تایم را کلیک کنید. در اینجا فریم ریت باید 24 fps باشد. این یک انیمیشن صاف و بدون پرش به شما می دهد. این تایم را به 24 تغییر دهید زیرا انیمیشن ما در 24 ثانیه به پایان می رسد. انتر را فشار دهید. در آخر روی دکمه رندر در پایین کلیک کنید. برای ارائه خروجی ممکن است چند ثانیه طول بکشد. به دسکتاپ که در آن فایل .gif را ذخیره کرده‌ام می روم. با استفاده از فایرفاکس یا هر وب براوزر انیمیشن را اجرا می کنیم. توجه کنید که برای پخش انیمیشن نیازی به اتصال به اینترنت ندارید. به پایان این آموزش رسیدیم. خلاصه می کنیم. در این آموزش رابط کاربری سینفگ را یاد گرفتیم. همچنین یاد گرفتیم که شکل‌های اصلی را بکشیم و با رنگ پر کنیم. کی فریمز و وی پوینتس را اضافه کنیم. انیمیشن توپ را با اسکواش ایفکت انجام دهیم. خروجی را در فرمت جیف ارائه دهیم. ارائه: در یک مسیر شیبدار یک انیمیشن توپ ایجاد کنید. ارائه کامل شما باید به این صورت باشد. این ویدیو خلاصه پروژه اسپوکن تیوتوریال است. لطفاً دانلود و مشاهده کنید. تیم پروژه اسپوکن تیوتوریال کارگاه‌های آموزشی با استفاده از اسپوکن تیوتوریالز برگزار می‌کند. گواهینامه‌های قبولی در آزمون‌های آنلاین را می‌دهد. برای اطلاعات بیشتر به ما ایمیل کنید. در صورت سوال درباره این برنامه آموزشی به این سایت مراجعه کنید. دقیقه و ثانیه را در جایی که سوال دارید انتخاب کنید. سوال خود را به طور خلاصه توضیح دهید.
شخصی از تیم ما به آنها پاسخ خواهد داد. اسپوکن تیوتوریال فورم برای سوالات خاص می باشد. سوالات نامربوط برای آنها ارسال نکنید. این به کاهش در هم ریختگی کمک می کند و ما می توانیم از این مباحث به عنوان یک ماده آموزشی استفاده کنیم. بودجه پروژه اسپوکن تیوتوریال توسط NMEICT MHRD دولت هند تامین می شود. اطلاعات بیشتر در این لینک موجود است. شبنم اقبال به همراه تیم انیمیشن اسپوکن تیوتوریال از IIT بامبی با تشکر از شما.